رو بزرگ شمارید که شما رو هدایت کرد. 6 میلیارد آدم هدایت نکرد، همه کی پیغمبر صلی الله علیه و سلم هدایت نکرد، لیکن شما را هدایت کرد. روزه داشتید ولی تکبر الله علی ما هداکم، برای آنکه الله شما را هدایت کرده است، برای راست الله تعالی را بزرگ شمارید. یعنی الله اکبر، الله اکبر، لا اله الا الله والله اکبر، الله اکبر ولله الحمد. الله از همه بزرگ است، الله از همه بزرگ است. تکبیر گویید، الله تعالی رو بزرگ شمارید. بعد اینکه روزه را پرو روزه داشتید ولعلکم تشکرون، شاید به سبب این شما از جمله بندگان شکرگوی داخل شوید. چون که روزه را که داشتید این نعمت است. الله تعالی شما را هدایت کرده است برای راست، ایمان داده است، برای با توفیق داده است که ماه رمضان روزه داشتید. این شکرانه میخواهد